بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در سوره الحجر آیه 14 و 15 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون. دوستا، ما در رابطه به قرآن و جهان صحبت میکنیم که خداوند متعال در قرآن عظیمشان مسائل مختلفی را برای ما انسان ها، برای بشر و برای مسلمانان بیان نموده است که همه مطالب قرآن دارای حکمت‌های عظیمی هست و در قرآن کریم هیچ چیزی بیهوده ذکر نشده است، بلکه در تمام مسائل قرآنی ولو که به مسلمانان تعلق داشته باشد یا غیر مسلمانان، بلکه اعم از همه مسلمانان مربوط بشر هم می شود بعضی مسائل قرآن، که اگر انسانها نظام قرآن را در زندگیشان پیاده نمودند، آنها هرگز گمراه و بیراه نمی شوند، چرا که خداوند متعال انسان را آفریده است و به خاطر نجات انسان و سعادت و نیکبختی انسان دستور و نظام را هم فرستاده است. مثلا ببینید در قرآن عظیمشان بعضی مسائل اعتقادی هست، بعضی مسائل ایمانی هست، بعضی مسائل عبادی هست، بعضی مسائل است که مربوط معاملات می شود، بعضی مسائل است که مربوط اخلاق فرد و جامعه می شود، بعضی مسائل است که به تاریخ بشر تعلق دارد، امتهای گذشته، انسانهای گذشته، پیامبران گذشته، و بعض مسائل است که به آینده انسانها و جهان تعلق می گیرد که در آینده چی رخ می دهد. ولی بعض مسائل است در قرآن کریم که او را ما مسائل علمی می گوییم، او را هم خداوند متعال در قرآن عظیمشان ذکر کرده است و هر یکی از مسائل قرآن دارای حکمتهای بسا بزرگی هست که اگر ما در هر حکم از احکام قرآن، در هر مسئله از مسائل قرآن بپیچیم، تدبر بکنیم و باندیشیم، بدون شک دارای فواید دینی و دنیوی خواهد بود. مسئله ایمان داشتن به قرآن یکی از مسائل اعتقادی هست. ما مسلمانان به این معتقد هستیم که قرآن کتاب خداوند است و قرآن کلام خداوند است و در کلام خداوند متعال هم اعجاز لفظی و هم اعجاز معنوی نهفته هست. یعنی اگر ما در الفاظ قرآن فکر بکنیم، بدون شک الفاظی است که هر کلمه این کلام الله دارای حکمت‌های عظیمی هست و بعد از او اگر ما در معانی مسائل قرآن بپیچیم، شاید خیلی مسائل است که از ما پنهان و پوشیده هست ولی او حقیقت دارد. لذا دوستان عزیز، ما کوشش میکنیم که مسائل قرآن را به شکل بسیار آسان و واضح و روشن خدمت شما عزیزان عرض بکنیم، چرا که تنها قرآن عظیمشان هدفش این نیست که ما مسلمانان به ایمان داریم و او رو تلاوت کنیم مثلا تمام شد. درست است، ایمان اصل هست که ما باید به قرآن ایمان داشته باشیم، تلاوت قرآن مطلوب هست که باید ما قرآن تلاوت کنیم، ولی یک چیز دیگری هست که او اصل قرآن هست، اصل نزول قرآن است. چرا خداوند متعال این کتاب را نازل کرده است؟ خداوند متعال از ما در این قرآن کریم چی خواسته هست؟ مطالب قرآن چی هست؟
اگر شما در مسائل دنیوی ببینید یک شخص یک کتاب تألیف میکند به اساس معلوماتی که دارد یا از کتاب‌های دیگری اون معلومات را جمع میکنند، هدف از این کتاب این می باشد که دیگران این کتاب را بگیرن، او را بخوانن، از او استفاده بکنن و در زندگیشان از او بهره ببرن. این هدف از تألیف کتابی هست در دنیا. مثلا کتاب های داریم در بخش ریاضیات یا حساب، کتابی است در بخش تاریخ هست، تاریخ انسان ها و بشر برای ما بیان میکند. کتاب های در رابطه با جغرافیا است، ساینس است و علم طب هست و دیگر مسائل. این همش مسائل علمی هست که یک عالم وقتی که یک کتاب می نویسد، تألیف می کند و یک شخص دیگری ترجمه می کند یک کتاب از یک زبان به زبان دیگری، به خاطر از اینکه دیگران از استفاده بکنند. قرآن از میشان عین مسئله هست که خداوند متعال این کتاب را نازل کرده است که ما انسان ها از این کتاب استفاده بکنیم، از این بهره ببریم. که خداوند متعال از ما در این آیت چه خواسته است؟ هدف این آیت چی هست؟ آیا این مسائل بیهوده است یا با فایده هست؟ بدون شک در قرآن کریم هیچ چیز بیهوده نیست، همش دارای فوایدی هست، یا فواید دینی یا فواید دنیوی. حتی در قرآن کریم ما مسائل داریم که شاید ما معنای از او را نفهمیم، ولی باز همون آیات و همون کلمات و همون عبارات قرآن کریم دارای حکمت های است. ببینید در قرآن کریم ما دو نوع آیات داریم که یکی را آیات محکمات میگوین و دیگر را آیات متشابهات میگوین. محکمات، متشابهات. محکمات را مفسرین میگوید همون آیات است که واضح المعنا واضح الدلالات هست. واضح المعنا واضح الدلالات است. مثلا از آیات محکمات است که خداوند متعال چی میفرماید؟ و اقیموا الصلاة و آتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین. شما نماز برپا بکنین و زکات مالتان را ادا کنین، تأدیه کنین و رکوع کنین با رکوع کننده ها. این یک آیت است که از جمله آیات محکماتی است، یعنی واضحات المعنا، معناش واضح است. اقیموا الصلاة، نماز خواندن، و آتوا الزکات، زکات دادن. نماز خواندن هم معلوم است، زکات دادن هم معلوم است. نماز مثلا خداوند متعال بالای ما 5 وقت نماز فرض کرده است که باید روزانه یا در یک شبانه روز ما 5 وقت نماز بخوانیم. نماز فجر، ظهر، عصر، مغرب و عشاء یا شام خفتن. دی کدام شبهه نیست، یعنی که ما بگویم از اقیموا الصلاة مرادش چی است. نه خیر، نماز است و نماز 5 گانه هست که را فرایض میگن، نماز فرضی. و دوم گفته است که و آتوا الزکات، شما زکاتای مالتان بدین. زکات هم یکی از ارکان اسلام هست و شیوه زکات را هم اسلام برای ما بیان نموده است. خداوند متعال در قرآن کریم و رسول صلی الله علیه وسلم در احادیث برای ما رو به شکل مفصل بیان کرده است. این چیز آیات محکمات هست، آیات محکمات است و تقریبا اکثر قرآن آیات محکمات است. ولی یک نوع دیگری از آیات هست که او را آیات متشابهات میگویند. متشابهات او را چی معنی دارد؟ که واضحات و دلالات نیست، معنایش واضح نیست ولی ما به او ایمان داریم. مثلا یکی از آیات متشابهات حروف مقطعات هست. حروف مقطعات چرا میگوید؟ همون حرف ها است که در آغاز بعض سوره های قرآن کریم ذکر شده است. مثلا اولین سوره از سوره های قرآن کریم سوره فاتحه هست. دومین سوره از سوره های قرآن کریم سوره البقره هست. آغاز سوره بقره
به حروف مقطعات شده است. خداوند متعال می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه. الف لام میم، این 3 حرف است. الف لام میم چی معنی داره؟ مفسرین میگویند که والله اعلم بمراده. خداوند به معنای الف لام میم خوب میفهمد. چرا که نه پیامبر علیه السلام این تفسیر کرده است و نه از جانب خداوند بر این آیات تفسیرش آمده است و نه صحابت تفسیر کرده است و نه اهل لغت و نه علماء اسلام. هیچ کسی تا حال این آیت تفسیر نکرده است. الف لام میم این آیت تفسیر نشده است، ولی اگر بگوییم که خیر چرا خداوند نازل کرده است، در این یک حکمتی است، حکمت بزرگی است و حکمت نزول آیات مقطعات است که خداوند متعال قرآن کریم را به زبان عربی نازل کرد بالای قوم عرب توسط پیغمبر عربی در جزیره العرب. این قرآن کریم نازل شد. اهل تاریخ میگویند که مردم باشندگان جزیره العرب، خصوصا اهل مکه، کسایی که در مکه مکرمه زندگی میکردن، اونها دست بالای داشتن در زبان عربی، در شعر و نثر. اونها خیلی چی داشتن، یعنی معروف بودن که در زبان عربی اونها دست بسیار بالای داشتن. در چی؟ در شعر و نثر. چرا که هر زبان از این 2 چیز جور شده است، یا شعر است یا نثر هست. حتی در تاریخ میگویند که قبل از نزول قرآن کریم عرب ها، اونهایی که در جزیره العرب زندگی میکنن، قبایل عربی، اونها سالانه یک بازار داشتن که در اون بازار جمع میشدن و شعرای خود و ادیبای خود چی میکردن؟ می آوردن و مسابقه میکردن. بین هر قبیله شاعر خود را می آورد و هر قبیله مو ادیب خود را می آوردن و در شعر و نثر اونها مسابقه میکردن که اون را بازار چی میگن؟ سوق العکاظ میگن. سوق العکاظ، این سوق العکاظ یعنی همو بازاری بود که ادیبان عرب از قبایل مختلف، از گوشه های مختلف جزیره العرب جمع می شدن و در بینشان همین مسابقات برا می انداختن و هر کسی که پیروز می شد برشان جایزه می دادن و یکی از جوایزشانی بود که همون شعر که یا همون قصیده هایی که در رده اول قرار می داشت او را در داخل کعبه آویزان می کردن. به خاطر چی؟ به خاطر فضیلتش. یک نوع امتیاز دهی بود برای کی؟ برای همون شاعری که این شعر خود را نوشته کرده، او را داخل مکه آویزان می کردن. حتی کتابی داریم ما در زبان عربی به نام المعلقات السبعه یا المعلقات العشره. یعنی معلقات یعنی قصیده های بود که یا اشعار بود که شعرای مشهور عرب چی میکردن؟ ایره نوشته کردن و در رده اول قرار گرفتن و او را باز در کعبه آویزان میکردن. معلقات یعنی به این معنی است که اونجا آویزان می بود. مثلا شاعر مشهور عرب ها به نام امرؤ القیس بود و طرفه بن عبد بود و زهیر بن ابی سلمى و دیگر شعرای مشهورشان که معلقاتشان در داخل کعبه آویزان شده بود. این چی بود؟ یعنی عرب ها در شعر و نثر خیلی دست بالای داشتن. خداوند متعال به خاطر از اینکه کتابش را یک نوع اعجاز بدهد و عرب ها را چالش بدهد که اونها پیامبر علیه السلام را متهم نکنه که کتاب را تو نوشته کردی، ما هم میتونیم این کتاب بنویسیم. به خاطر چالش همین عرب ها و ادیبای عرب ها و شعرای ادیب ها خداوند همین الفاظ آورد: اگر شما شک دارین در نزول قرآن که این کتاب خداوند نیست، پس بیارین فأتوا بسورة مثله،
فأتو ثلاث صور، یعنی یک اول اونها را چالش داد که قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. اگر انس و جن تمام بشر جمع شوند که همانند قرآن کتاب را بیاورن نمیتوانند، عاجز هستند، چرا که این کتاب خداوند است. وقتی که از کل قرآن آوردن کل قرآن عاجز شدن، دومین چالنجی بود که 3 سورت بیارین، از اون عاجز شدن. در آخرشان گفت یک آیت بیارین، و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثل، یک سورت بیارین، از او هم عاجز شدن. و یک چالنج دیگری قرآنی بود که اگر شما واقعا در زبان عربی دست بالای دارین، همین کلمات شما تفسیر کنین: الف لام میم، الف لام را، کاف ها یا عین صاد، الف لام میم صاد، قاف نون. این چیز کلش حروف مقطعات است. این را علما میگن که از جمله حروف متشابهات است. متشابهات به این معنی است که لا یعلم معناها الا الله، تنها و تنها خداوند متعال معنای این آیت ها را میداند و بس، دیگر هیچ کسی آگاهی ندارد. این چی بود تقریبا دوستان؟ به شکل مقدمه در رابطه به قرآن که در قرآن کریم مطالب مختلف را خداوند متعال ذکر کرده است. و آیت های قرآن کریم همین 2 نوع هست: متشابهات و دوم نوع از آیت های قرآن کریم همون آیت های واضح است، واضحات الدلالات. واضحات الدلالات که هر کس معنایش میفهمه. پس قرآن کریم دوستان مطالب مختلف را برای ما بیان میکند، در بخش اعتقادی، در بخش ایمانیات، در بخش عبادات، در بخش اخلاقیات، معاملات، در بخش تاریخ بشر، در بخش رویدادهایی که در آینده رخ میدهد. این را قرآن کریم ذکر میکند. و یک بخشی از بخش‌های قرآن کریم همین مسائل علمی است که او را ما خدمت شما عزیزان عرض میکنیم. قرآن و جهان هست. قرآن و جهان هست که به مرور زمان امروز انسان‌ها و بشر در رابطه به رشد عقلیشان هستند که هر روز یک چیز جدید را در جهان کشف میکنن و در رابطه با معلومات جدید را برای انسان‌ها عرض میکنن که همه این مسائل قرآن کریم یا به شکل اجمال یا به شکل تفصیل برای ما بیان کرده است و هرگاه یکی از مسائل علمی برآورده می شود یا بروز می کند، او را قرآن ذکر کرده است و این حقانیت و حقیقت و صدق قرآن برای ما بیان می کند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.